آموزش امروز اکوکوک یه آش فوری و بدون حبوباته که فوق‌العاده خوشمزه و راحته. قبل از هر چیزی دکمه سابسکرایب و زنگوله رو بزنید تا بریم سراغ آموزش امروزمون. 1 کیلو اسفناج خرد شده رو داخل قابلمه بریزید و 1.5 لیتر آب اضافه کنید و اجازه بدید بجوشه و پخته بشه. یک و نیم لیوان آرد رو با مقداری آب مخلوط کنید و با انگشت به صورت خردنان در بیارید. عزیزان، برامون خیلی جالبه که بنویسید از کدوم شهر یا کدوم کشور هستید و غذای معروف محل زندگیتون چیه. توی کامنت ها برامون بنویسید که چه غذایی رو دوست دارید آموزش بدین. خمیرها رو کم کم به اسفناج پخته شده اضافه کنید و هم بزنید تا به هم نچسبه و گلوله نشه. یه ربع زمان بدید و بعد 2 لیوان ماست ترش یا دوغ ترش اضافه کنید. داخل تابه روغن بریزید و مقداری نعنا خشک رو تفت بدید. زردچوبه، فلفل سیاه و نمک اضافه کنید و مواد رو داخل آش بریزید و نیم ساعت زمان بدید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. آش به این خوشمزدگی و آسونی دیده بودید؟ حتما درست کنید که مطمئنم خوشتون میاد. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.